سلام علیکم، زنده سلامت و خانه به سلامت باشین. یک قصه رو به شما کردنیم، نه قصه حقیقی. یک خواهر مسیحی خریستیانین با همسینفش با واسطه همسینفش با من شناس شد. همسینفش با من دوستی میکرد. بعد همون خواهر خریستیان مسیحی خواهش کرد که یک خواهر مسلمان با من شناس کرد. با من شناس شد. میخواست که با خواهر مسلمان شناس شود، از دین اسلام خبر شود. با من شناس شد، دوستی کردیم. دخترچه شمس دختریم. از دختری من یک چند مکالمه بود. دخترچه من بازی میکردن، دوگانگی کردن. نیم سال دوستی کردیم. بعد آیا به روسیه میخواستن روم به نزد پدر مادرش. بعد میجوستن یک انسانی که خانه آنها رو نگاه میکنن. بعد این همسیفش دوگانه من میگه که به همین فیروزه کلیتو تونتین خانه تا نگاه میکنن. یک نیم سال رفتم به روسیه. بعد پس یک نیم سال آمدن کلیتوی خانهشون دادم، خانهشون نگاه کردن. تو آمدنشون 4 حجرگه بود. بعد یک روز همین خواهر مسیحی من به تلفن کرد که من بسیار خودم رو بد حس میکنم. من گفتم که چه شد؟ میگه دلم زیق است. گفتم را چیست؟ را گفتم سرکف را گفتم دعا کن. بگو دیگه من سرکف یاردم نمیکند. من با تو میخوام بینم بخورم. بعد بخوردیم. بعد گفت درباره اسلام در من حکایه کن. قصه کردم درباره اسلام کمی. و تو چگونه به اسلام آمدی؟ درباره خودت حکایه کن. درباره خودم قصه کردم. بعد درباره اویلتون گپ زدم. اویلتون چگونه بودن؟ پدر مادرتون. درباره پدر مادرم گپ زدم. بعد رفت. روز دیگه تلفن کرد که من میخوام که مسلمان شم. من گفتم در من هیچ کس مراجعه کردنی نیست که من میخوام مسلمان شم. ایست گفتم من تاریخ مسلمان شدگی رو خیلی خونم که چگونه مسلمان شدم. بعد با تو وای کنم من مسلمان به دنیا اومدم و خودم در اسلام در زندگی کردن رو آغاز کردم. لیکن هیچ کس ولدی به من مراجعه نکرد که میخواد که مسلمان شد. بعد تاریخ خالد ابن ولید عمر بن خطاب خواندم و خوردم با این دخترک. خوردیم. بعد گفت من تیارم. بعد تاریخ رو نقل کردم. امام عمر خطاب خالد بن ولید گریان شد. بعد پرسید که گناه مرا خدا نمیبخشد. گفتم چه گناهی کردی پیش از اسلام؟ الله تعالی وقتی که ایمان آورید گناهاتون رو میبخشد. شما تازه به گناهی حساب میشه در نزد الله پس از ایمان آوردنتون. بعد کلمه شهادت و کلمه طیبه رو تلقین کرد. ایمان آورد و ما بود دختره که دوگانه‌شون همسنشون من دوگانه من دو کسی خواستیم در آغوش گرفتیم، تبریک کردیم. خوش اومدید گفتیم به خواهر به دین مسلمان، دین اسلام. همین گونه خواهر ببینین دید پیش از مسلمان شدن میدونیم من چه گفته بودم خواهر مسلمان رفتاری تو با من معقول است. چه تو در اسلام زندگی میکنی، معامله تو به من معقول است. چگونه تو با دخترچه معامله میکنی، چگونه تو با انسان ها معامله میکنی. دیدن معامله نمونه گرفته و شد شاخوار شد که در دین اسلام انسان ها چگونه زندگی میکنن. ما باید نمونه باشیم همونه. پس گفتم چی سبب شد که تو از خریستیان رو گردانی؟ او گفت که من در تو بسیار چیزها رو دیدم که در خریستیان نیست. در دین تو بسیار چیزهایی رو دیدم که به من خوش اومد. دلم گفت هر وقت که تو رو میدیدم گفت دلم خیلی شاد میشد، دلم روشن میشد. وقتی که به چی میرفتم سرک میرفتم گفت دلم تنگی می آورد. فکر کردم که همین دین تو به من وای میشد، آزادی رو به من خواهد داد، روشنی رو، خرسندی رو. و همین فکر آمدم که مسلمان میشم. پس از من خواهش کرد که نمازها رو وای کنی شناتی. با من نمازها رو در کامپیوتر پیچت کرده دادم، اذیت کرد و بعد رفته یک خانه‌اش رو دعوت کرد، طرز نمازخوانی نشون دادم. این نکن از سال 2020 2014 12 سال که در دین اسلام زندگی میکنه. مسلمان شد. لیکن رو در حال نگفتیم بند برای وی، ما نگفتیم که در سطر کن حجاب کن. بعد خودش به نزدیکی نه یک 12 سال شد بگیم مسلمان شدنش، که حجاب رو یک بعدتر بعد پوشید. بعد یک 6 سال به فکرم گذشت خطا نکنم یا چند سال خیلی گذشت. بعد رومال پوشید که نماز میخوام. نماز در حال گفت نماز من نشوند نماز خانم روزه گرفت و حجاب سطر بعد وکر پوشید. بعد به فکرم حجاب قضیه از من با او رابطه ندارم. با واسطه همسینفش میپرسم که همین خیلی میپوشد در اسلام زندگی کرده شده است. ما با رفتارمون در آدم‌ها میتونیم نمونه شویم که به اسلام آیند. من این دختره که همین خریستیانی رفتاری من رو با دخترم دید و رفتاری من رو با خودش دید و درباره اهل اویلم پرسید که چگونه با من رفتار داشتن پدر و مادر من. قصه کردم و قصه عمر بن خطاب خالد ابن ولید و پیغمبرمون قصه کردم. همه اینا رو جمع آوری کرده و یک فکر اومد که مسلمان میشوم. ما همین گونه باید رفتار کنیم، معامله خوب باید داشته باشیم. من که با این گونه انسان که معامله نکنم بعد مسلمان اسلام داخل میشد مسلمان میشد، البته که نه.
раҳмат мегӯяд дар кор нестем мегӯям маро суханҳои қабеҳатон, рафтори қабеҳатон. Мо бояд ки суханҳои хуб нависем. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ боз мегӯям ба шумо мерасонам, ки суханҳои қабеҳ нанависем ҳеҷ гоҳ. Бояд ки суханҳои хуб нависем, муомалаи хуб кунем, ки як кас ба мо наздик шаваду дини исломи моро, мусалмонии моро чӣ кунад? Тааҷҷубовар шавад, барои ӯ шавқовар шавад ва дар ислом зиндагӣ кунад. ғайри ин дар асли 21 моҳ ба ҳеҷ роҳи дигар мо ҳеҷ каса наметавонем ки ба дини ислом тааҷҷубовар, шавқовар карда бошем ё ки шаванд. Ина дорам аз шумо.